سلام دوستان، حالتون چطوره؟ امیدوارم هر جا که هستید خوب و تندرست باشید. توی این ویدیو میخوایم بریم داستان‌های ترسناکی که بر اساس واقعیت هستش رو با هم ببینیم. پس راهتون نره که کانال ما رو ساب کنید، ویدیوها رو لایک کنید و نظر چیز داشتید حتما توی کامنت ها بگید، حتما جواب میدم. پس تا انتهای ویدیو بریم که با هم ببینیم. Let's go. شبی در سال 1973 دو فرزند خردسال مکدانیل از شهر الفیلد الینوی ادعا کردند که موجود عجیب رو توی حیاط خونه‌شون حین پرسه زدن دیدن. حتی ادعا کردن این دو که این موجود ترسناک می‌خواسته وارد خونه‌شون، اما پدر اونها این واقعیت رو درک نمی‌کنه و اون رو به تصور کودکانه‌شون نسبت میده. اما اون اواخر همون شب نظرش رو عوض میکنه. مکدانیل بعد از اینکه با صداهای گوشخراش عجیبی از خواب بیدار میشه، اسلحه و چراغ قوه برمی‌داره تا نگاهی به بیرون از خونه بندازه. او در آنجا در میان دو بوته گل رز موجودی رو دیده که به گفته خودش بدنی شبیه به انسان رو داشته. بنابراین برای مکدانیل خیلی زود مشخص میشه که فرزندانش درست میگفتن. او بعداً به خبرنگاری گفته که 3 پا داشته، 2 دست کوتاه و 2 چشم صورتی رنگ به بزرگی چراغ قوه داشته. مکدانیل 4 گلوله شلیک کرده و یک گلوله مطمئن بوده که به اون خورده. همین کار باعث شده که اون حیوان از سمت خاکریز راه آهن خارج بشه. حیوان به گفته مکدانیل در این حال صدایی مثل غرش گربه وحشی رو از خودش درآورده. مکدانیل با دیدن این جونور که تونسته با 3 گام از روی تپه 25 متری بپره مات و مبهوت میمونه. ماموران پلیس که بعداً به محل حادثه رسیدن تونستن جای پنجه اون رو روی در توری و همچنین رد پاهای اون رو توی حیاط پیدا کنن. رد پاهای اون شبیه به سگ بوده اما 6 جای پنجه داشته. با این حال هیچ سرنخ دیگری که نشان از حضور موجودی غیرعادی در منزل مکدانیل داشته باشه پیدا نشده. ماجرای مکدانیل بعداً سر از روزنامه محلی ریدینگ ایگل درآورده، اما ظاهراً عمده مردم این اتفاق رو باور نکرده. حتی پسر بچه 10 ساله از همسایه‌ها که گفته بوده قبلا من اون رو دیده بودم، اما گفته که من اون رو برای دست انداختن مکدانیل ها این کارو کردم. مکدانیل دوباره دیگر رویت این هیولای وحشتناک رو به پلیس گزارش میده، اما نهایتاً با تهدید به زندانی شدن تصمیم میگیره دیگر کاری به اداره پلیس نداشته باشه. ظاهرا هیچ کس قضیه موجود وحشتناکی که اون دیده بوده رو باور نمی‌کرده، اما مکدانیل سرسختانه روی ادعای خود پافشاری میکنه. او حتی در مصاحبه‌ای گفته احتمالاً این موجود از سیاره دیگر به زمین اومده. مکدانیل در این باره گفته اگر اون موجود رو پیدا کنن حتما بیشتر از یک نمونه پیدا میکنن. این را میتوانم بگویم که این موجود بیشک از سایره خودمان نیست. پس از مکدانیل ادعای شاهدان عینی دیگر به گوش رسیده. حتی شکارچیان هیولا پس از این ماجرا به شهر الفیل هجوم آوردند. حتی 5 مرد نیز پس از شلیک گلوله در منطقه و حتی به ادعای خود عکاسی از این موجود دستگیر شده. با حال با وجود ادعاهای گزارش‌های ضد نقیض زیادی که طی سالهای زیاد بعد از این ماجرا کشف شده، همچنان حقیقت ماجرای هیولای الفیل در حاله از ابهام قرار دارد و هیچ کس از واقعیت ماجرا چیزی نمی‌داند. نجات بازنگ یکی از اصطلاحات کاربردی زبان انگلیسیه که معمولا برای توصیف پیدا شدن چاره‌ای در لحظه آخر یا فرار از مخمسه در دقیقه 90 استفاده میشه. اما این اصطلاح ظاهرا ساده پشت پرده فوق‌العاده دلهره‌آوری داره. ریشه این اصطلاح به بیماری کاتالپسی ارتباط داره، بیماری که در اون فرد متحمل شامل سفتی شدید عضلانی میشه. این بیماری اغلب با حمله‌های کاتاتونی و اختلالات حرکتی نیز مرتبطه. اما در گذشته درک درستی از این وضعیت بغرنج وجود نداشته. به همین دلیل افراد زیادی به اشتباه در گروه گذاشته می شدن. پس از گزارش‌های جراید و مطبوعات از این اتفاقات غم‌انگیز بود که افرادی مانند الگارد آلن پو دست به خلق داستان‌های وحشتناکی با این مضمون زدند. فراوانی اشتباه گرفته شدن بیماران کاتالپسی با مردگان چنان بود که پزشکان و مسئولان گورستان‌ها راه‌حل‌های مختلفی رو به کار می‌گرفتند. اگرچه خود این چاره‌اندیشی‌ها بعداً به وحشت‌های تازه‌ای دامن زدن، یکی از این راه‌حل‌های ترسناک بیمارستانی مخصوص مردگان بوده. در این بیمارستان اجساد مربوط به بیماران کاتالپسی چند روز تحت نظر قرار می‌گرفتند تا از مرگ فرد اطمینان حاصل بشه. در صورتی که بیمار از حالت فلج موقت خارج می‌شده، معمولاً در بیمارستان با غذا، شراب و سیگار به استقبال او می‌رفتند. اما یک راه‌حل وحشتناک دیگر برای جلوگیری از به اشتباه دفن شدن افراد زنده، معایناتی برای تشخیص مرگ استفاده می شده. در واقع معاینات تشخیص مرگ گاهی انگشتان فرد رو قطع می‌کردند یا حتی در مواردی ستونی از دود تنباکو رو به درون روده فرد می‌فرستادند. در واقع فرض بر این بوده که اگر فرد نسبت به این معاینات عجیب واکنشی از خودش نشون نده،
اون بیشک جون خودش رو از دست داده. همچنین باور بر این بوده که خواص هوش‌آور تنباکو میتونه هر فردی رو احیا کنه، اما این روش با وجود منطقی که ظاهرا داشته در واقعیت ناکارآمد بوده، چرا که بیماران کاتالپسی در حالت حمله های کاتاتونی اصلا درد رو حس نمی‌کردند. بنابراین در عمل این معاینات اوضاع رو وخیم‌تر هم می‌کردند. به این جهت نه تنها فرد زنده دفن می‌شده، بلکه قبل از تدفین مجانی شکنجه هم می‌شده. داستان‌های ترسناک واقعی از زنده به گور شدن به تابوت‌های ایمن نیز دامن می‌زد. در اروپای قرن 18 و 19 در انگلستان دوران ویکتوریایی تعداد کسانی که به اشتباه دفن شدند آنچنان زیاد بوده که تابوت‌سازان به فکر ساخت تابوت‌های ویژه‌ای افتادند. این تابوت‌های ایمن طوری طراحی می‌شدند تا فرد بتونه با دمیدن در شاخ و یا به در آوردن زنگوله دیگران را از زنده بودن خودش باخبر کنه. در برخی از این تابوت‌ها حتی مقادیری زهر نیز قرار داده می‌شده تا فرد در صورت لزوم خودش رو خلاص کنه. انواع دیگری از تابوت‌های ایمن با قاب شیشه‌ای نیز ساخته شده بوده که در صورت زنده بودن و نفس کشیدن فرد اون حرارتش روی سطح شیشه بتونه از زنده بودنش با خبر بشه. حتی برخی از تابوت‌ها لوله‌هایی داشتن تا متصدیان گورستان هر روز آنها رو بو کنن تا از تجزیه جسد مطمئن بشن. در برخی از موارد به سادگی کلید تابوت رو در جیب متوفی می‌گذاشتن. اما تابوت‌های زنگوله‌دار از رایج‌ترین تابوت‌های ایمن بودن. بنا به ادعای برخی منابع اصطلاح نجات با زنگ از همین تابوت‌های ایمن الهام گرفته. در بحبوح‌های جنگ سرد، زمانی که رادیو رسانه اصلی برای انتشار اخبار و اطلاعات بوده، بسیاری از شنوندگان به صورت تصادفی برنامه‌های دلهره‌آوری رو میشنیدند. این برنامه‌ها معمولاً با موسیقی تکنواختی و سپس چندین بوق شروع می‌شده و با صدای زن یا کودکی که اعداد تصادفی رو می‌خونده ادامه پیدا می‌کرده. این ارسال‌ها به طور مرتب انجام می‌گرفته و برای چند دقیقه‌ای در فرکانس‌هایی که شنوندگان با آن ایستگاه‌های اعداد می‌گفتند قابل دریافت بودند. ایستگاه‌های اعداد توجه کسانی رو که به صورت تصادفی به این ایستگاه‌ها برخورده بودند جلب می‌کنند. این پدیده همچنین باعث میشه که تا گروه‌های مختلفی از شنوندگان رادیویی زمان زیادی رو صرف حل معمای اون بکنند. تاکتیک‌های جاسوسی اصلی‌ترین فرضیه درباره سیگنال‌های شبهوار است. هر ایستگاه رادیویی بسته به ماهیتش نامگذاری می‌شده. از معروف‌ترین ایستگاه‌های اعداد می‌توان به نانسی آدام سوزان، ایستگاه گونگ و شکارچی لینکن شایر اشاره کرد. همه این ایستگاه‌ها در نوع خود عجیب و مرموز بودند و هر کدام نیز فرضیه‌های خاص خودشونو داشتند. کارگاهان آماتوری که مشغول تحقیق در مورد این ایستگاه اعداد در دهه 1980 بودند، فرضی رو مطرح کردند که بر اساس اون پخش‌های مرموز احتمالاً پیغام‌های رمزنگاری شده‌ای هستند که در فعالیت جاسوسی در نقاط مختلف جهان مورد استفاده قرار می‌گیرند. چهره‌های برجسته‌ای همچون روبرت آلسون، نویسنده شاخص کتاب‌های غیر داستانی جاسوسی که با نام ادبی نایجل وست شهرت داره، یکی از طرفداران فرضیه جاسوسی است. آلسون در این مورد گفته هیچ کس راه راحت‌تر و مناسب‌تری از این راه برای ارتباط با یک جاسوس نیافته. تنها هدف این پیغام‌ها این است که سازمان‌های مختلف اطلاعاتی با افراد مأموران خود در مناطق مختلف دنیا ارتباط برقرار کنند. جالب این که امروز نیز می‌توان برخی از امواج کوتاه رمزنگاری شده جاسوسی رو داخل رادیو گوش کنید. تاکتیک‌های جاسوسی ممکن است معمولی ترین راه برای توزیع سیگنال‌های شبهوار باشه، اما هدف اصلی ایستگاه‌های اعداد هیچگاه به درستی بیان نشده. یکی از ایستگاه‌های اعداد مشهور به نام دوازر که وزوز کنان هستش، از دوره جنگ سرد تا کنون پیغام‌های رادیویی مرموزی رو پخش میکنه. در ابتدای هر ساعت از این فرکانس رادیویی دو صدای وزوز شنیده میشه که سپس در دقیقه 21 یا 34 از هر ساعت با صدای یک نواختی دنبال میشه. پس از این نیز یک گوینده دنباله از اعداد رو کلمات یا نام‌های روسی همچون آنا، نیکولای، ایوان، تاتیانا، رومن رو نیز میخونه. در ابتدا اعتقاد بر این بوده که سازمان‌های اطلاعاتی اتحاد جماهیر شوروی پشت این برنامه‌های مرموز نقش دارند، اما فروپاشی شوروی نیز به پخش این ایستگاه رادیویی خاتمه نداد و حتی این رادیوی مرموز فعالتر نیز شد. تا به امروز هیچ کس نمیدونه که گرداننده این ایستگاه رادیویی چه کسی است، دلیل پخش اون چیز و چرا همچنان ادامه داره. باید گفت داستان ترسناک این ایستگاه رادیویی تا زمان ما همچنان نیز ادامه داره بدون اینکه ماهیت اونها روشن بشه. من اینجا صدای این ایستگاه رادیویی که اولش وزوز میکنه رو براتون میذارم، پس دقت گوش کنید. خب دوستان، امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. یادتون نره هر نظر چیزی داشتی حتما توی کامنت ها بگید، اونها رو میخونم و ویدیوشو براتون میسازم. پس تا ویدیوهای بعدی فعلا گودبای.